کمپرسوری که دارین میبینین یه کمپرسور 70 تن اسکروی بیتزره. اسلایدر با نیروی هیدرولیک پیستون از این نقطه به شفت پیستون اعمال میکنه، نیرو منتقل میکنه به خود اسلایدر. اسلایدر توی گایدی حرکت میکنه. این لوله هست. این لوله از اکونومایزر میاد. 6 تا سوراخ داره که وقتی که از اکونومایزر استفاده میکنین مورد توی ظرفیت‌های مختلف به جاهای مختلف توی ظرفیت‌های مختلف ارسال میشه. وقتی که اسلایدر حرکت میکنه، ماردونا هم دارن میچرخن، ورود گاز به فاصله بین دو ماردون رو قطع میکنه. و زمانی که رو آنلود هست، روی 25% هست، بیشترین طول رو میگیره روی ماردونا و اجازه نمیده ماردونا گاز رو بمکن و کمپرس کردن رو انجام بدن. اسلایدر یه نکته دیگه هم داره. شکل انتهایی اسلایدرها توی کمپرسورهای مختلف متفاوته، اما توی این کمپرسور میبینین به چه شکلیه. اینجا رو اومدن یه مقدار مته زدن، بعد شکلای کج و موج به نظر میرسه. سوال اینجاست که چرا انتهای اسلایدرها داره اشکال نامنظمیه، هر کدوم تو ظرفیت‌های مختلف تو کمپرسورهای مختلف شکل خاصی داره. میبینین مته خورده، فرسکاری شده. چرا به این صورته؟ روتور مادگی هست که اینجا نصب میشه.